سلام دوستان عزیزم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم کاشت بیلدر رو آموزش بدیم. برای این کار ما اول مانیکور ناخن رو به طور کامل انجام دادیم. توی ویدیو قبلی 0 تا 100 روش مانیکور روسی رو توضیح دادم. پیشنهاد میکنم اول اون ویدیو رو ببینید. خب دوستان، یک لایه نازک از بیلدر ژل رو روی ناخن میزنیم به صورت لاک. دقت کن که مواد به تمام قسمت‌های سطح ناخن برسه ولی با پوست اطراف ناخن برخورد نداشته باشه. دلیل اینکه این کار رو انجام میدیم اینه که موادمون راحت‌تر روی سطح ناخن حرکت میکنن. بعد از اون یک توپی از مواد بیلدر ژل رو با قلم برمی‌داریم و اون رو نزدیک به ریشه قرار میدیم و حرکات قلممون ببینید به صورت دایره‌ای هست و مواد رو به طرف اطراف و سر آزاد ناخن هدایت میکنیم. این کارمون اگر تمیز باشه و قلممون رو آهسته حرکت بدیم، موادمون رو صاف و یک دست حرکت بدیم، باعث میشه که سوهان کشی کمتری داشته باشیم یا میتونیم مثلا سوهان کشی هم نداشته باشیم. سر آزاد ناخن رو تمیز میکنیم با قلم. برای قسمت‌های اطراف ناخن و ریشه که مواد بهش نرسیده به طور کامل میتونیم از قلم طراحی استفاده بکنیم. خیلی راحت مواد رو به اطراف ناخن هدایت میکنیم. بعد از اینکه این کار انجام شد چند ثانیه میتونیم صبر بکنیم تا مواد خودش حرکت بکنه و به تمام نقاط ناخن برسه و اون فرم دلخواه رو بگیره. ولی برای فرم هلالی شدن وسط ناخنمون ما یا باید از قلم طراحی استفاده بکنیم که اون فرم دلخواه رو به ناخنمون بدیم، یا باید ناخنمون رو برگردونیم و چند ثانیه صبر کنیم تا موادمون حرکت بکنه و به سمت وسط ناخن بیاد و اون فرم هلالی رو به خودش بگیره. اگر کاشتی که با بیلدر ژل انجام میدید رو خیلی تمیز انجام بدید و رد قلم روی موادتون نمونده باشه و کاشتتون خیلی تمیز باشه، احتیاج به سوهان کشی نداره و مستقیما بعد از اینکه کاشتتون تموم شد و دستتون رو توی دستگاه گذاشتید و خشک شد، میتونید بلافاصله بعدش از لاک ژل استفاده کنید. دوستان، کاشت با بیلدر ژل رو باید انگشت به انگشت انجام بدید و نمیتونید تمام انگشتا رو با هم به صورت یک جا بیلدر ژل بزنید و درون دستگاه قرار بدید، چون بیلدر ژل حرکت میکنه و به پوست اطراف ناخنتون برخورد میکنه. من کاشت با بیلدر ژل رو به افرادی که تازه کار هستن توصیه میکنم و نسبت به پلی ژل و کاشت با پودر خیلی روش آسون تری هستش. اگر از این ویدیو لذت بردید و این ویدیو بهتون کمک کرد، لطفاً ویدیو رو لایک کنید و کانال من رو سابسکرایب کنید و من رو حمایت کنید تا بتونم ویدیوهای بیشتری براتون بذارم که بهتون کمک بکنه. خب دوستان عزیزم، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.